فصل چهاردهم. آنگاه نگاه کردم و بره را بر فراز کوه صهیون ایستاده دیدم. همراه او 144,000 نفر بودند که نام او و نام پدرش بر پیشانی آنها نوشته بود. از آسمان صدایی شنیدم که مانند صدای آبشار و غرش شدید رعد و صدای سرود چنگ نوازانی بود که چنگهای خود را می نواختند. آنها در برابر تخت و در حضور چهار حیوان و پیران سرودی تازه می سراییدن. آن سرود را هیچ کس نمی توانست بیاموزد، مگر آن 144,000 نفر که از تمام دنیا خریده و آزاد شده بودند. اینان مردمانی هستند که خود را با زنان نیالودن و از روابط زناشوی امتناع کردن و هر جا که بره می رود به دنبال او می روند. آنها برای خدا و بره به عنوان اولین نمونه از میان انسانها خریداری و آزاد گشتند. هیچ دروغی در لبهای ایشان یافت نشد و بی نقص و بی عیب هستند. آنگاه در وسط آسمان فرشته دیگری را به حال پرواز دیدم که یک مژده جاودانی به زمینیان و به همه ملل و قبایل و زبانها و امتها می رسانید. او با صدای بلند فریاد می زد: از خدا بترسید و او را هم گویید، زیرا که ساعت داوری او آمده است. او را که آسمان و زمین و دریا و چشمه‌ها را آفرید پرستش نمایید. آنگاه فرشته دیگر، یعنی فرشته دوم، ظاهر گشت و فریاد برآورد: بابل بزرگ، آن زنی که تمام ملت‌ها را مجبور کرده است از شراب شهوت و زناکاری او بنوشند، منهدم شد. فرشته سوم آمد و با صدای بلندی فریاد زده گفت: هر آن کس که حیوان وحشی و پیکره او را پرستش نماید و نشانی او را بر پیشانی و یا دست خود بگیرد، شراب غضب خدا را خواهد نوشید، یعنی شرابی که رقیق نگشته در جام خشم او ریخته می شود. آنها در برابر فرشتگان مقدس و در برابر بره در شعله های آتش و گوگرد عذاب خواهند دید. دود آتشی که آنها را عذاب می دهد تا به ابد بلند خواهد بود و برای آنانی که حیوان وحشی و پیکرش را پرستش می کنند و یا نشان او را دریافت می دارند، نه در روز آرامشی است و نه در شب. بردباری مقدسینی که فرمانهای خدا را حفظ می کنند و به عیسی وفادار هستند به این حقیقت بستگی دارد. صدایی از آسمان شنیدم که می گفت: این را بنویس. خوشا به حال کسانی که از این پس در خداوند می میرند. و روح خدا می گوید: آری، آنان از زحمات خیش راحت خواهند شد، زیرا اعمال نیکشان با آنها خواهد بود. آنگاه همچنان که من می نگریستم، ابر سفیدی ظاهر شد و بر آن ابر کسی مانند پسر انسان نشسته بود، تاجی زرین بر سر و داس تیزی در دست داشت. فرشته دیگری از معبد بیرون آمد و با صدای بلند خطاب به آن کسی که روی ابر نشسته بود گفت: داس خود را بردار و درو کن، زیرا موسم درو رسیده و محصول زمین کاملا آماده است. پس آن کسی که روی ابر نشسته بود داس خیش را به کار برد و محصول زمین درو شد. بعد فرشته دیگری از معبد آسمان بیرون آمد. او نیز داس تیزی در دست داشت و از مذبح نیز فرشته دیگری که حافظ آتش مذبح بود آمد و به صاحب داس تیز فریاد زده گفت: داس تیز خود را به کار ببر و انگورهای تاکستان این جهان را بچین، زیرا خوشه های آن رسیده است. پسان فرشته داس خود را به کار برد و انگورهای تاکستان این جهان را چید و آنها را در چرخشت بزرگ غضب خدا ریخت. انگورها را در آن چرخشت که در خارج شهر بود زیر پاها کوبیدن. سیلابی از خون جاری شد که به اندازه 40 فرسنگ و به بلندی افسار اسبان بود.